گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک را زمیان و از نو فلکی دیگر چنان ساختمی کازاده با کام دل رسیدی آسان. ایام ما رسیده است و از فیض آن ما و شما بهره‌وریم، هزاران هزار مردمان دیگر بهره‌ورند. فصل از فصل‌های دلانگیز طبیعت بود، از زمین نرم و معطر که قبای سبز در بر کرده بود لاله خوش رنگ سر می‌زد. نسیم صبحگاهان شکوفه های درختان را نوازش می نمود، رودهای شخاب کوهی با تلاطم سوی وادی ها ره می جستند، مرغان خوشلحان صوتهای دلاشوب خیشتن با فرح تکرار می نمودند. در چنین یک ساعتی در روی زمین، در آن جایی که مأوای نوع بشر است، گریه طفل به گوش ها رسید و صدای کودک نوزاد به غوغای دهر آمیخته گردید. به دنیای هستی باز یک انسان قدم بنهاد. مردم از روی عادت باستانی به سری مهمان نو جمع آمدند. طفل گریان را عالمیان با چهره های خندان استقبال نمودند. از روی آیین نام گذاشتندش عمر. یاد دارم به وقتی زادنی تو، همه خندان بودند و تو گریان، اونچنان زی که بعد مردنی تو، همه گریان شوند و تو خندان. مهمان ما پس از چند پتکاپوی راه زندگانی برآمد و با چشمان پر از شوق به اطراف نظر می افکند و عالم را زیبا می دید. بهار عمر با تمام رنگ و بوی دلانگیزش سری سبز او را نوازش می نمود. ولی هنگامی که طوفان روزگار او را از در به در و از کوی به کوی انداخت و نخستین بار با مضمون کلمه غم آشنا گردید، یکی را خندان، دیگری را گریان بدید و به دریای حیرت غرق شد. بنا خواست آن عالم زیبا در نظرش به قصر پرسرار تبدیل یافت. وی از این دم به کشادن اسرار وجود آدم و عالم اختیار کرد. وی چون خردمند بزرگ آغاز و انجام بنی بشر را در دهر بی پایان درخواست نمود. او اصل و نژاد، قدرت و توانایی، مهنت پروری انسان را، این چونین عاجزی و نقصانهای او را در گردبادهای زندگی آزموده، یک به یک به دفتری حکمت نقش بست. در نهاد او عظمت بزرگی وجود داشت. مهمان ما در آن ایام بی‌مروت نظر امید به فردا می‌دوخت. وی در آرزوی روزی بود که خلق آزاد و ملک آباد گردد. غم و اندوه
از روی زمین برهم خورد، در رای فرزند آدم برای بخت و سعادت مانعی باقی نماند. با مرور زمان آن عمر کوچک گریان و پیر خردمند عمر خیام تبدیل یافت و اکنون در خیمه میراثی نشسته خیمه های حکمت می دخت. از عدم آمدیم ناپاک شدیم، شادان بدر آمدیم و غمناک شدیم، بودیم زیاب دیده در آتش دل، دادیم به باد عمرو در خاک شدیم. آنان که محیط فضل و آداب شدن، در کشف علوم شمع اصحاب شدن، ره زین شب تاریک نبردن برون، گفتن فسانه و در خواب شدن. کو محرمی راست تا بگویم یک دم، از گاه نخست چی بودست آدم. مهنت زاده سرشته از گلی غم، یک چند جهان بگشت و برداشت قدم. افلاک که جز غم نفزایند دیگر، بینهند یکی تا بیربایند دیگر. ناآمدگان اگر بدانند که ما از دهر چی میکشیم، نایان دیگر. صد خانه ز خونا به دلم ویران است، صد خانه ز خونا به دلم ویران است، و از گریه زار بیم صد چندان است. از هر میژه ناودان خون است روان، گر من میژه را به هم زنم طوفان است. ای چرخ دلم همیشه غمناک کنی، پیراهن فرخی من چاک کنی، بادی که وزد تو هر دم آتش کنیم، آبی که خورم در دهنم خاک کنی. ساقی گل و سبز بس طربناک شده است، دریاب که هفته دیگر خاک شده است. می نوش و گلی بچین که تا در نگری، گل خاک شده است و سبز هم پاک شده است. تا کی ز چراغ مسجد و دود کنشت، تا چند زیان دوزخ و سود بهشت. بر لوح قضا نگر که از دور ازل استاد هر آنچه بودنی بود نوشت. زان پیش که غمهات شب خون آرند، برگوی بوتا تامه گلگون آرند.
تو زر نه ای غافل نادان که تو را در خاک نهند و باز بیرون آرند. ابر آمد و باز بر سر سبزه گریست. ابر آمد و باز بر سر سبزه گریست. به باده ارغوان نمی باید زیست. این سبزه که امروز تماشاگه ماست، تا سبزه خاک ما تماشاگه کیست؟ یک جرعه می ز ملک کاووس به است، از تخت قباد و مسند طوس به است. هر آه که عاشق به سحرگاه کند، از ناله زاهدان سالوس به است. این قافله عمر عجب می گذرد، این قافله عمر عجب می گذرد. دریاب دمی که با طرب می گذرد. ساقی غم فردای قیامت چی خوری؟ پیشار پیاله را که شب می گذرد. کاسگری که کاسه سرها کرد، در کاسگری صنعت خود پیدا کرد. بر خان وجود ما نگون کاسه نهاد، وین کاسه سرنگون پر از سودا کرد. امروز در دسترس فردا نیست، امروز ترا دسترس فردا نیست. و اندیشه فردا بجز سودا نیست. زایی مکنین دمر دلت شیدا نیست، کم باقی عمر را بقا پیدا نیست. هرچند گرن روی زیباست مرا، چون لاله رو خوچ سر بالاست مرا. معلوم نشد که در طرف خانه خاک، نقاش ازل بهر چی آراست مرا. بینگر بینگر زبا دامن گل چاک شده، بلبل زی جمال گل طربناک شده. در سایه این گل نشین که بسیار این گل از خاک برون آید و ما خاک شده. بردار پیاله و سبوی دلجوی، برگرد بگردی سبززار و لبی جوی. کین چرخ بسی صرف قدان محروی، صد بار پیاله کرده صد بار سبوی. شادی مطلب، شادی مطلب که حاصل عمر دمیست. هر ذره ز خاک کیقباد و جمیست. احوال جهان و بلکه گیتی یک سر، خواب و خیال و فریب و رمیست. برخیز دلا که چنگ بر چنگ زنیم. مینوش کنیم و نان بر ننگ زنیم. سجاده به یک پیاله می بفروشیم.
وین شیشه نامونم بر سنگ زنیم، چون نیست در این زمانه سودی زخیرت، جز بی خیرت از زمانه بر می نخورد. پیشار از آنکی خیرتم را ببرد، باشد که زمانه سوی ما به نگرد. یک دست به مصحفیم و یک دست به جام، گه مرد حلال و گه مرد حرام. مایم در این گنبد فیروزه رو خام، نه کافر مطلق نه مسلمان تمام. من هیچ ندانم که مرا آن که سیریشت از اهل بهشت کرد یا دوزخ زیشت. جامه و بوته و بربته بر لب کیشت، این هر سه مرا نقد و ترا نصیب بهشت. گویم که دوزخی بود مردم مست، حرفیست خلاف دل درو نتوان بست. گر عاشق و مست دوزخی خواهند بود، فردا نگری بهشت را چون کفی دست. ناکرده گناه در این جهان کیست؟ بگو. وان کس که گناه نکرد چون زیست؟ بگو. من بد کنم و تو بد مکافات دهی، پس فرق میانی من و تو چیست؟ بگو. گویم که می مخور به شعبان، نه رواست، نه نیز رجب که آن مهی خاص خداست. شعبان و رجب مهی خدایند و رسول، ما مهی رمضان خوریم که آن خاصه ماست. در فصل بهار اگر بوت هور سریشت، یک ساغر می دهد مرا بر لب کیشت. هرچند به نزد آمیم باشد زیشت، سگ به زمن است اگر کنم یاد بهشت. سرمست به می خانه گذر کردم دوش، پیری دیدم مست و سبوی بر دوش. گفتم که چرا نداری از یزدان شرم؟ گفتا که کریم است خدا، باده بنوش. بیمارم و تب در امتحانم دارد، بیمارم و تب در امتحانم دارد. ناخوردن می قصد بجانم دارد. وین طرفه نگر که هرچی در بیماری جز باده خورم، همه زیانم دارد. ای باده، تو معشوق منی شیدایی، من می خورم و نترسم از رسوایی. چندان بخور می که هر کی بیند گوید، ای خم شراب از کجا می آیی؟ گر یک نفست ز زندگانی گذرد، مگذار که جز به شادمانی گذرد. زنهار که سرمایه این ملک جهان، عمر است و بدان سان گذرانی گذرد. شب نیست که عقل در تحیر
نشود. شب نیست که عقل در تحیر نشود و از گریه کنار من پر از دور نشود. پرمی نشود کاسه سر سودا، هر کاسه که سرنگون بود پر نشود. این گونه که من کار جهان میبینم، عالم همه رایگان برام میبینم. سبحان الله، برچی در مینگرم، ناکامی خیشتن درام میبینم. تا چند در این حیله و زراقی عمر، تا چند مرا دور دید ساقی عمر. خواهم که ز دست حیله و خود ای او، چون جرعه به خاک ریزم این باقی عمر. ای چرخ، ز گردشی تو خرسند نیم، آزاد کنم که لایقی بند نیم. گر میل تو با بیخرد و نااهل است، من نیست چنان اهل و خرد من نیم. آنان که به کار عقل در می کوشند، آنان که به کار عقل در می کوشند، بیهوده بود که گاوی نر می دوشند. آن به که لباس ابلهی در پوشند، که امروز به عقل در می بفوشند. ای صاحب فتوا، زیتو پرکار تریم، با این همه مستی زیتو هوشیار تریم. ما خونی رزان خوریم و تو خونی کسان، انصاف بده کدام خونخوار تریم. بر کوزگری پریر کردم گذری، از خاک همی نمود هر دم هنری. من دیدم اگر ندید هر بی بسری، خاکی پدران در کفی هر کوزگری. این کاسه که بس نکوش پرداختن، بشکسته و در ره گذر انداختن. زینهار برو قدم بخاری ننی، که این کاسه زی کاسه های سر ساختند. در کارگهی کوزگری رفتم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. ناگو یکی کوزه براورد خروش، کو کوزگرو کوزه خرو کوزه فروش. این کوزه چو من عاشق زاری بود است، در بند سری زلف نگاری بود است. وین دسته که برگردن او میبینی، دستی است که برگردن یاری بود است. بر سنگ زدم دوش سبوی کاشی، سرمست بودم که کردم این اوباشی. با من به زبان حال می گفت سبوی، من چون تو بودم تو نیز چون من باشی. این کوزگران که دست بر گل دارند، گر عقل و خرد نیک برو بگمارند، هرگز نزنند مشت و سیلی و لگد. خاکی پدران است نکو می دارند.